پهپاد ابابیل 2 اولین پهپاد انتحاری ساخت ایرانه که تاریخچه اون به دهه 1990 برمیگرده. ابابیل 2 در واقع برگرفته شده از پرنده‌ای با نام ابابیل 1 که هیچ عکس رسمی از اون وجود نداره و تنها گفته میشه یک طرح ابتدایی در دوران جنگ ایران عراق بود که هرگز وارد خدمت نشد و البته برخی منابع معتقدند ابابیل 1 در واقع پیشنمونه ابابیل 2 بوده. ابابیل 2 در میانه دهه 1990 وارد خدمت شد و از 2 دهه بعد تبدیل به پهپاد انتحاری نیروهای نیابتی ایران در سوریه، عراق و یمن شد که بارها بر ضد نیروهای آمریکایی و اسرائیلی به کار گرفته شد. در مورد موفقیت اونها نیز بحث‌های زیادی وجود داره. بر اساس گزارشاتی پهپاد ابابیل 2 در سال 1997 اولین پرواز خود را انجام داده. برخی گزارشات نیز میگن که اصلا این پهپاد در سال 1992 وارد خط تولید شده، ولی مشخصاً تا اوایل دهه 80 شمسی این پهپاد چندان فراگیر نبود. پهپاد ابابیل 2 دارای بدنه استوانه‌ای شکل و ترکیب از 2 بال بزرگ در انتهای بدنه و 2 کانال در جلو که باعث پایداری بیشتر این پهپاد و چالاکی بیشتر اون میشه. بدنه اون از کامپوزیت ساخته شده، اگرچه برخی از نسخه های به دست اومده اون توسط گروه های مقاومت با بدنه ورقه های فلزی سبک آلومینیومی ساخته شده. پهپاد دارای یک موتور پیستونی در انتهای بدنه با یک ملخ 2 تیغه است. این موتور پیستونی 2 سیلندر از نوع WAE 342 ریشه خارج از ایران داره، ولی بعدها در ایران تولید شد که یک موتور سبک 25 اسب بخار است. ابابیل با این موتور میتونه به بیشترین سرعت 370 کیلومتر در ساعت برسه، اگرچه سرعت پرواز کروز اون حدود 320 کیلومتر در ساعته. پهپاد دارای 2.8 متر طوله و وزن کامل اون 83 کیلوگرم عنوان شده که در این میون کلاهک جنگی اون حدود 30 کیلوگرمه. البته این پهپاد در انواع مختلف شامل هدف پرنده برای آزمایش پدافند هوایی، نسخه شناسایی و انتحاری ساخته شده و تمامی نسخه ها از قرار توان حمل 30 کیلوگرم محموله رو داره که ممکنه شامل یک کلاهک جنگی یا تجهیزات شناسایی باشه. پهپاد از یک خودروی بنز 911 روی ریل پرتاب میشه، اگرچه حامل‌های مختلفی از اون وجود داره. برای نمونه نسخه هایی که در ایران به نمایش در اومدن از روی یک خودروی تاکتیکی تویوتا یا کامیون های مختلف پرتاب شده. پهپاد برای پرتاب از یک بوستر کمکی راکتی استفاده میکنه تا به پرواز در اومده و با موتور پیستونی خود به حرکت ادامه بده. ابابیل قابل بازیابی بوده و میتونه با سرعت 4 متر بر ثانیه نیز از چتر نجات خود برای بازیابی در آسمان استفاده کنه که در میان بدنه قرار داره. همونطور که گفته شد ابابیل 2 در مرحله اول به عنوان یک هدف پرنده برای تست پدافند و تمرین پدافند ساخته شد. بعدها نسخه های شناسایی و انتهایی اون وارد خدمت شد. هدف پرنده اون برای اولین بار در سال 2001 نمایش در اومد. مدتی بعد نسخه با نام ابابیل S نیز وارد خدمت شد که نسخه شناسایی بوده که در زیر دماغه خود دارای یک دوربین اپتیکی با قابلیت چرخش داره. این نسخه احتمالاً دارای دوربین با توان دید حرارتی و همونطوری گفته شد قابل بازیابی بوده و با چتر میشه اون رو بازیابی کرد. ظرفیت سوخت داخلی اون 16 لیتر عنوان شده. دارای 2 ساعت مداومت پروازیه و برد اون به 120 کیلومتر نیز میرسه و در واقع میتونه تصاویر رو احتمالاً در این برد به مرکز هدایت ارسال کنه. 2 نمونه نسخه انتحاری ابابیل تا کنون دیده شده که یک نسخه در خدمت نیروهای مسلح ایرانه، ولی تعداد اون کمتر از نسخه هایی مثل شاهد 136 و یا آرشه. نسخه موجود در ایران هیچ فرقی از نظر ظاهری با 2 نسخه قبلی نداره. تنها داره یک دوربین اپتیکی حرارتی در جلوی دماغ است که نشون دهنده هدایت همزمان بودن این پهپاده. ولی یک نسخه دیگه از این پهپاد
که بیشتر در اختیار نیروهای نیابتی ایرانه که به اواویل تی مشهوره. این نسخه متشکل از 2 سکان عمودی شامل یک سکان بر روی هر باله و دارای سکان عمودی مرکزی بدنه نیست. این نسخه دارای سیستم هدایت درونیه و با ماهواره هدایت میشه. از این رو برای درگیری با اهداف ثابت در میدان جنگ کاربرد داره و حدود 120 کیلومتر نیز برد داره. این پهپاد در حزب الله با نام مرصاد 1 و در نیروهای حوثی یمن به نام قاصف 1 خدمت میکنه. در این تصویر شلیک اواویل 2 انتاری و برخورد اون به یک هدف دریایی رو مشاهده میکنیم. حزب الله در سال 2002 اواویل 2 تی رو به دست آورد و اونها رو تحت عنوان مرصاد 1 به کار گرفت. بر اساس گزارش اسرائیل، حزب الله حداقل 12 اواویل قبل از جنگ لبنان در سال 2006 دریافت کرده که 3 فروند اواویل در جریان درگیری به کار گرفته شدند. اولین اواویل در 7 اوت 2006 توسط یک F-16 اسرائیلی در سواحل شمال اسرائیل سرنگون شد. دومین اواویل در 13 اوت در داخل لبنان سقوط کرد. سومین اواویل که توسط حزب الله پرتاب شد، ساعاتی بعد توسط یک F-16 دیگه درست در داخل مرز شمالی اسرائیل سرنگون شد. حوثی‌های یمن از مهمات پرتزن اواویل تی با نام قاصف 1 برای هدف قرار دادن سامانه‌های راداری عربستان و امارات استفاده کردند. به گفته حوثی‌ها، نوع جدیدی از این پهپاد با نام قاصف 2K برای منفجر شدن در ارتفاع 20 متری در هوا و نابودی هدف با موج ترکش‌های ایجادی به سمت هدف طراحی شده. در 7 مارس 2021 در جریان حمله حوثی‌ها به چندین تأسیسات نفتی عربستان، هواپیماهای F-15 سعودی چندین پهپاد مهاجم رو که با استفاده از موشک‌های ساید بایندر سرنگون کردند که با شواهد ویدیویی حداقل 2 پهپاد صمد 3 و 1 پهپاد قاصف 2K رو سرنگون کردند. در 30 مارس 2021 ویدیویی که توسط مرزبانان سعودی تهیه شده بود نشون داد که یک فروند F-15 سعودی یک پهپاد قاصد 2 حوثی‌ها رو با شلیک موشک هوا به هوای رادار فعال آمرا با قیمت نزدیک $1,000,000 از برد کوتاه ساقط کرد. پهپاد اواویل 2 اولین پهپاد انتحاری ایران. ممنونم که تا انتهای این برنامه با آن همراه بودید. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه.